کیف برند و معروف دولچه گابانا رو با آموزش من ببافین تا ببینین که چقدر بافتش راحت تره. این کیف قشنگ رو ما میخوایم به صورت دور بافی یاد بگیریم. برای این کیف من از رافیای نواری استفاده کردم و 500 گرم نخ استفاده شده و قلاب هم با قلاب شماره 3.5 بافتم. یک آموزش خیلی ساده و راحت. دوستانی هم که مبتدی هستن میتونن این کیف رو ببافن. شما اندازه این کیف رو هر اندازه‌ای که دوست داشته باشین میتونید در بیارین و ببافین. برای شروع ما یک تعداد زنجیره میزنیم. اینجا نکته خیلی مهمی رو ابتدای فیلم بهتون بگم. ببینید تعداد زنجیره ها دلخواه خودتون و بستگی به دست بافت خودتون، جنس نخ و نوع قلاب داره، یعنی سایز قلاب هست. به فرض شما میخواین زنجیره های ابتداییتون 28 سانت بشه. خب دقت کنید دارم میگم زنجیره ابتدایی، نه طول کیفتون، چون کیف بزرگتر از زنجیره ابتدایی ما میشه. مثلا شما میخواین برای شروع کارتون 28 سانت زنجیره بزنید، میاین به اندازه 28 سانت با توجه به نخ، قلاب و دستبافت خودتون زنجیره رو میزنین. این متفاوت میشه برای هر دوست عزیزی. خب چون گفتم بافت ها متفاوت در میان، شاید من دارم از رافیه نواری استفاده میکنم، یکی از رافیه تابیده استفاده کنه، یکی با مکرمه ببافه. همه اینها تاثیر داره. پس به اندازه‌ای که مورد نظر خودتون هست زنجیره میزنین. زنجیره هاتون باید بر 3 بخش پذیر باشه. مثلا دارم میگم من با رافیه نواری میام به اندازه 28 سانت زنجیره میزنم، با توجه به دستبافت خودم، قلابی که استفاده میکنم و جنس نخم، تعداد زنجیره هام میشه 44 تا. 44 بر 3 بخش پذیر نیست، پس میام یکی اضافه میکنم، میشه 45 تا که بر 3 بخش پذیر میشه. یا اگر مثلا 47 تا داشته باشم، 47 بر 3 بخش پذیر نیست. میام حالا یا یه دونه اضافه میکنم یا کم میکنم، یا اصلا گفتم هر تعداد زنجیره‌ای که مد نظرتون هست اونو میبافیم، فقط بر 3 باید بخش پذیر باشه. حالا ما این تعداد زنجیره رو میزنیم، به اضافه 2 تا زنجیره اضافه تر میکنیم. من 45 تا زنجیره زدم که خب 45 بر 3 بخش پذیره، ولی این 45 تا زنجیره شاید به 28 سانت نرسیده باشه ها. اینو من همینجوری به صورت دلخواه زنجیره زدم، به سانت زنجیره نزدم. ولی شما که مثلا دوست داشته باشین تعداد زنجیراتون مثلا به سانت باشه، میتونید با کمک متر انجام بدین. پس 2 تا نکته مهم، یکیش اینه که به سانت زنجیره میزنین و تعداد زنجیره ها بر 3 باید بخش پذیر باشه. حالا یه دونه یا 2 تا زنجیره کم یا اضافه میکنین. خب حالا شاید دقیقه به اندازه 28 سانت نشه، مهم اینه که شما عددی که به دست میارین بر 3 بخش پذیر باشه. هر تعداد زنجیره‌ای که زدین به اضافه 2 تا زنجیره اضافه تر میکنین. زنجیره‌های من میکنید تا اینجا 45 تاست، 2 تا زنجیره اضافه تر ما میزنیم. توی قلاب بافی ما برای اینکه بافتمون رو زنجیره رو میزنیم و روش بافت پای کوتاه بزنیم، به اضافه 1 زنجیره اضافه تر میکنیم. در مجموع 3 تا زنجیره اضافه تر از اون تعداد زنجیره هایی که بر عدد 3 بخش پذیر هستن رو باید داشته باشیم. خب شروع میکنیم روی زنجیره ها بافت پای کوتاه میزنیم. ببینید آخرین زنجیره رها میشه، میایم از روی این، دقت کنید این یه رشته نخ رو میگیریم و بافت پای کوتاه میزنیم به این صورت. دوباره روی زنجیره قبل ترش پای کوتاه. ببینید زنجیره ها رو نه خیلی سفت ببافین نه خیلی شل ببافین. الان پای کوتاه هایی که میخواین روی زنجیره ها هم بزنید اینم مهمه، نه خیلی سفت باشه نه خیلی شل. بافت یک دستی داشته باشین به این صورت. خب روی همه زنجیره ها ما بافت پای کوتاه میبافیم. خب ما روی زنجیره ها بافت پای کوتاه بافتیم. حالا میخوایم کار رو بچرخونیم و از این طرف بافت بزنیم. برای شروع 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3. کار رو به این صورت میچرخونم. ببینید اولین پایه‌ای که ما میخوایم بافت بزنیم همینجا کنار 3 زنجیره است. نخ رو دور قلاب میندازم، میام داخل اینجا، قلابم رو وارد بافت میکنم، نخ رو میکشم روی قلاب.
اینجا کشش نخ مهمه. شما باید طوری بافت بزنید که نخ‌ها توی یک راستا قرار بگیرن. خب یک باری من تکرار میکنم براتون. اگر نکنید تا این اندازه نخ رو بکشید یک کم قلاب کج میشه. باید طوری باشه که کشش نخ بیشتر بشه که این نخ‌ها توی یک سطح صاف از قلاب قرار بگیرن. این دیگه اختیاری هم هست که شما بخواید 2 بار نخ از داخل یک پایه در بیارین یا 3 بار. من الان یک بار این کار رو انجام دادم، یک بار دیگه تکرار میکنم. نخ رو دور قلابم میندازم داخل همین پایه، قلاب رو وارد بافت میکنم، نخ میکشم تا 2 مرتبه. من کل بافتام رو میخوام تا 2 مرتبه انجام بدم. اگر شما بخواید 3 مرتبه انجام بدین که باعث میشه این قسمت بافتتون حالت حجم دارتر و پفتری به خودش بگیره. اگر بخواید این کار رو انجام بدین، نخ رو دور قلاب میندازین داخل همین پایه. دقت کنید همه پایه‌ها داخل یک پایه بافته میشن. دوباره نخ میکشم. کشش نخ مهمه. میبینید نخ‌ها توی یک راستا هست. این قلاب من الان اینجا میبینید صاف دیده میشه. بعد میریم نخ‌ها رو یکی میکنیم. خب من تا 2 مرتبه انجام میدم. برای یکی کردن ببینید 1 2 3 4 تا نخ روی قلاب هست که اینا رو نخ اصلی رو از داخل این 4 تا به این صورت ما رد میکنیم. اولین پایه ما نیمه بافته میشه، آخری هم نیمه بافته میشه، بعد با هم یکی میشن. خب من الان این رو بافتم، نخم رو دور قلاب میندازم. ببینید این پایه که بافتم از اینجا شروع به شمردن میکنم. از پایه بعدش 1 2 تا خونه رها میکنم، میام توی خونه سوم اینجا نخ میکشم. من تا 2 مرتبه میخوام نخ بکشم. این 1 بار و این هم 2 بار. حالا میام نخام رو یکی میکنم جز نخای آخر. الان 3 تا نخ روی قلاب دارم. حالا میام این 3 تا رو یکی میکنم. خب 2 تا زنجیره میزنم. 1 2. میام از داخل همین پایه دوم، پایه اول گفتیم نیمه بافته میشه، میام از پایه دوم اینجا دوباره 2 تا نخ از اینجا در میارین. اگر شما 3 تایی زدین باید 3 بار نخ بکشین. نخ رو ببینید دور قلاب میندازیم، میام داخل همین پایه، این 1 بار و این هم 2 بار. ببینید نخ‌های روی قلاب رو یکی میکنیم جز 2 تا نخ آخر. این نخ آخر که الان باید 2 تا نخ روی قلاب داشته باشیم. دوباره از قسمت پایین 1 2 2 تا خونه رها روی خونه سوم، 2 بار نخ از اینجا میکشم. این 1 بار، این 2 بار. ببینید این نخ ها رو به این صورت یکی میکنم طوری که 3 تا نخ در انتها بمونه، بعد 3 تا رو یکی میکنم. 2 تا زنجیره 1 2 از داخل همین پایه 2 تا نخ میکشم ابتدا. 1 2 این ذرتی اولم هست، این رو به صورت نیمه یکی میکنم. دوباره از قسمت پایین 1 2 تا خونه رها روی خونه سوم، 2 بار نخ میکشم. 1 2 ببینید 1 2 3 4 تا نخ دارم. این 4 تا رو ابتدا یکی میکنم، بعد 3 تا نخ باقی موندم رو یکی میکنم. ببینید این ذرتی های ما هست که به صورت 7 دیده میشن، نیمه بافته میشن، زمانی که تکمیل میشن به این حالت دیده میشن. الان میبینید ذرتی ما نیمه هست. میایم یه دونه از داخل این میبافیم، 2 تا خونه رها میکنیم، میایم روی خونه سوم دوباره یه نیمه میبافیم. وقتی تکمیل بشه این یک دونه دیگه کامل میشه. یک بار دیگه من تکرار میکنم. ببینید زمانی که 3 تا رو یکی کردین، 3 تا نخ روی قلاب یکی شد، 2 تا زنجیره میزنین. 1 2 از داخل همین خونه 2 بار نخ میکشیم. اگر 3 بار کشیدیم تا 3 مرتبه. این 1 این 2 ذرتی اول رو به صورت نیمه یکی میکنم. دوباره 1 2 میام روی خونه سوم، 2 بار نخ میکشم. 1 2 ببینید 4 تا نخ 1 2 3 4 تا نخ رو ابتدا یکی میکنم. 3 تا نخ روی قلاب میمونه که در انتها 3 تا نخ به صورت همزمان یکی میشن. وقتی این کار انجام شد میبینید این ذرتی ما هم تکمیل میشه و به صورت بافت 7 دیده میشه. به این صورت دوباره 2 تا زنجیره 1 2 از داخل همین خونه 2 بار نخ میکشم. 1 2 ابتدا این ذرتی رو یکی میکنم،
دوباره 2 تا خونه رها میکنم، 1 2 میام روی خونه سوم، 1 و 2. این ذرتی رو هم یکی میکنم. حالا 3 رشته نخ روی قلاب رو به صورت همزمان یکی میکنم. میبینید این ذرتی تکمیل میشه، ذرتی بعدی نیمه بافته میشه و دوباره 2 تا زنجیره میزنیم، 2 رشته نخ از داخل همین پایه در میاریم، 2 خونه رها میکنیم، میام روی خونه سوم، 2 رشته نخ از اینجا در میاریم، این ذرتی رو یکی میکنیم، 3 تا رشته نخ روی قلاب میمونه که وقتی یکی بشه این ذرتی هم تکمیل میشه. میبینید مثل اینا میشه به این صورت. این میشه رج اول بافت ما. ببینید من رسیدم به انتهای رج. 1 2 3 4 تا پایه برام باقی مونده. الان این ذرتی رو نیمه بافتم. 1 2 تا خونه رها میکنم، میام روی خونه سوم، دوباره این ذرتی رو میبافم. 1 2 این رو هم به این صورت یکی میکنم. حالا 3 رشته نخ روی قلابم رو یکی میکنم. انتهای رج یعنی آخرین پایه‌ای که دارم یه دونه پایه بلند میبافم. یعنی قلاب زیر 2 تا گندمی و نخ رو از اینجا رد میکنیم، بافت رو یکی میکنیم و به صورت پایه بلند میبافیم. اینجا اگر با رافیا میبافین، مخصوصا رافیا نواری، کارتون جمع میشه. این با دست میکشین به این صورت باز میشه. ببینید من توضیحات رو بهتون بدم. شروع کار 3 تا زنجیره داشتیم که حکم یک پایه بلند رو برای ما داشت. یک ذرتی نیمه از اینجا داشتیم. انتهای کار میبینید یک ذرتی نیمه داریم که این رو با این یکی میکنیم، یک ذرتی حساب میشه، مثل این یه دونه حساب میشه. انتهای کار رو هم با یه دونه پایه بلند تکمیل کردیم. ذرتی ها رو ما میشماریم. الان اینی که نیمه هست کاری بهش نداریم. ببینید این یه دونه حساب میشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. این نیمه با این نیمه هم یه دونه حساب میشه. در مجموع در مجموع میشه 15 تا بافت ذرتی به این صورت. حالا برای رج بعد ما بافت پایه کوتاه داریم. ببینید یک زنجیره میزنیم، پا رو میچرخونیم. اولین پایه ما ببینید یه دونه پایه بلند هست، یعنی اینجا. قلاب رو زیر این 2 تا نخ میبریم، یه دونه پایه کوتاه میبافیم. پایه بعدیمون ذرتی هستش که نیمه بافته شده. الان باید این پایه رو بگیریم و ببافیم. میشه پایه کوتاهش از این قسمت. وسط ذرتی ها 2 تا زنجیره داشتیم، پس 2 تا پایه کوتاه هم از اینجا میبافیم. از زیر زنجیره ها پایه کوتاه میبافیم. 1 2 میرسیم به این بافت ذرتی که یکی شده. خب ببینید پایه‌اش اینجا میشه، یه دونه پایه کوتاه از اینجا میبافیم. دوباره میرسیم به زنجیره ها، 2 تا زنجیره داشتیم، 2 تا پایه کوتاه از زیر زنجیره ها میبافیم. 1 و 2 میرسیم به ذرتی که یکی شده، یه پایه از اینجا. میرسیم به زنجیره ها، 2 تا پایه از اینجا، 1 و 2. خب این رج رو به این صورت کامل میکنیم. روی ذرتی هایی که یکی شدن یه دونه، وسط ذرتی ها 2 تا زنجیره داریم، 2 تا پایه کوتاه هم از این قسمت. ببینید به انتهای رج که رسیدین، اینجا روی ذرتی یه دونه بافت میزنین و این قسمت هم 3 تا زنجیره داشتیم ما. یا میاید روی زنجیره سوم، یعنی اینجا یه دونه پایه کوتاه میبافین، یا ما بین این 3 تا زنجیره و ذرتی، یعنی این وسط یه دونه پایه کوتاه میبافین. من روی 3 تا زنجیرم بافت میزنم. خب اینجا یک کمی با دستتون بافت رو بکشین. با رافیا اگر میبافین، رافیای نواری، گفتم کارتون یه کوچولو جمع میشه. اینجا رو میکشین که بافتتون آزادتر بشه. خب برای رج بعد دقت کنید 1 2 3 4 تا زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم. ببینید این 4 تا زنجیره ای که زدیم از همین پایه ما شروع به شمردن میکنیم. 1 2 میایم روی خونه سوم، یه ذرتی میبافیم. 1 2 ببینید 2 تا 4 تا نخ روی قلاب رو ابتدا یکی میکنیم، بعد 2 تا رو یکی میکنیم، 2 تا زنجیره، 1
2. حالا میام یه ذرتی دیگه از همینجا میبافیم. 1 2. به این صورت نیمه یکی میشه. 1 2 تا خونه رها، میام روی خونه سوم دوباره ذرتی میبافیم. 1 2. این ذرتی هم یکی میشه. حالا سرشته نخ روی قلاب رو یکی میکنیم. یعنی ما توی این رج ذرتیمون رو داریم کامل میبافیم. رج قبل یک نیمه از ابتدا داشتیم، یک نیمه از انتها با هم حساب کردیم، یه دونه حساب شدن با هم. حالا اینجا توی این رج ما کامل میبافیم، یعنی ذرتی اول رو کامل میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم، یه ذرتی دیگه دقیق از کنار این میبافیم. زمانی که این نیمه هست 2 تا خونه رها میکنیم، میایم روی خونه سوم یه نیمه هم میبافیم. حالا اینجا رو دقت کنید، ببینید این ذرتی اول ما به صورت 7 دیده میشه، دقیق روی ذرتی رج اول قرار گرفته که الان توی این رج به صورت خونه 8 دیده میشه. ببینید این یه 8 شکل، دقیق مشابهش یه خونه 7 شکل به حالت ذرتی از این قسمت ما میبینیم. خب ستاره که یکی کردیم گفتیم باید 2 تا زنجیره بزنیم. از همینجا یه ذرتی از اینجا میبافیم. 1 2. اینا رو یکی میکنیم. 1 2 تا خونه رها روی خونه سوم. 1 2. این رو هم به این صورت یکی میکنیم. حالا سرشته نخ یکی میشه. ببینید ذرتی دوم شکل گرفته، به حالت 7 دیده میشه، دقیق روی ذرتی رج قبل که به حالت 8 دیده میشه بافته شده. ببینید. خب دوباره 2 تا زنجیره. 1 2. یه ذرتی از اینجا. 1 2. نخ یکی میشه. 1 2 روی خونه سوم یه ذرتی. 1 2. حالا سرشته نخ رو یکی میکنیم. ببینید بافت ما به این صورت دیده میشه. خب این رج به این صورت کامل میشه. ببینید من الان رسیدم به انتهای رجم. این ذرتیم رو نیمه بافتم، 2 تا خونه رها میکنم، میام روی خونه سوم یه ذرتی از اینجا میبافم. 1 2. این رو هم نیمه کاملش میکنم. حالا سرشته نخ روی قلابم. اینجا ما الان یه ذرتی برای این کم داریم، پس 2 تا زنجیره رو میزنیم. 1 2. میام یک ذرتی کامل اینجا میبافیم، یعنی 2 بار نخ میکشم. 1 2. ببینید میام کل نخ‌ها رو به این صورت، یه نخ اصلی رو از زیر این نخ رد میکنم. حالا 2 تای باقی مونده روی قلابم رو، الان این ذرتی هم تکمیل شده. ببینید یه پایه برام باقی میمونه از این قسمت انتها، میام روی این یک دونه مثلا میخوام یک زنجیره میزنم، بعد یه دونه پایه بلند از اینجا میبافم به این صورت. ببینید پایه های ذرتی رجی که الان ما بافتیم دقیق روی پایه های ذرتی رج قبلی شده. توی این رج ما به صورت 7 میبینیم، توی رج قبل اگر دقت کنید به صورت 8 شکل میبینیم. خب به این صورت. بعد این میشه بافت ما. ببینید به این حالت در میاد. تعداد خونه ها رو باید بشماریم. رج قبل 15 تا داشتیم دیگه، 14 تا کامل داشتیم، یه نیمه از ابتدا یه نیمه از انتها داشتیم، مجموعش شد 15 تا. اینجا توی این رج هم باید 15 تا رو داشته باشیم. ببینید این یه دونه حساب میشه کدوم از اینا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15 تا. من 45 تا زنجیره زدم، باید 15 تا ذرتی داشته باشم. شما هر چی تعداد زنجیرات ابتدایی رو بیشتر میکنین، این قسمت های گل به این حالت که میبینین بیشتر هست. اگر تعداد زنجیرها کمتر باشه قطعا کمتر هست. فقط نکته‌ای که ابتدای آموزش هم بهتون گفتم باید بر 3 تعداد زنجیرها بخش پذیر بشه. حالا یک رج پایه کوتاه ما داریم، یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم. اولین پایه کوتاه ما مربوط به این پایه بلند هست، یعنی اینجا یه دونه پایه کوتاه میبافیم، یه زنجیره داشتیم، از زیر زنجیره یه دونه پایه کوتاه، ذرتی که یکی شده یه دونه، اینجا 2 تا زنجیره داشتیم، 2 تا پایه کوتاه، از زیر زنجیره ها 1 2. این ذرتی که ادغام شده این 2 تا با هم، از اینجا یه دونه، دوباره 2 تا 1 2. ذرتی که یکی شده یه دونه و به همین صورت این رج رو ما کاملش میکنیم. ببینید به انتهای رج که رسیدین، ما از
شروع بافتمون 4 تا زنجیره داشتیم دیگه. از زیر این زنجیره یه دونه پای کوتاه میبافیم، یه دونه هم روی زنجیره سوم. 1 2 3 اینجا. خب ببینید این میشه کفی کیف ما. این زیر کفی هست، این روی کفی هست. ببینید به این صورت بافت جمع میشه. مخصوصا اگر با رافیه نوالی میبافیم بافت جمع میشه، ولی با مکرمه نه. حالا با رافیه تابیده هم جمع میشه. خب حالا ما یک رج پای کوتاه از دور تا دور این بافت میخوایم ببافیم. ببینید برای بافت پای کوتاهی که از دور تا دور بافتمون قرار بگیره، اینجا آخرین پایه رو که زدیم یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم. اولین پایه کوتاه ما اینجا هست، از اینجا شروع به بافت میکنیم. 1 روی پایه بعدی دوباره یک پایه کوتاه، 2 اینجا یه دونه، 3. یعنی روی این پایه کوتاه هایی که رج قبل بافتیم تکمیل کردیم دوباره بافت پایه کوتاه میزنیم. ببینید به قسمت گوشه بافت که رسیدین، خب ما قرار از دور تا دور بافت بزنیم دیگه. قسمت گوشه ها رو ما باید 3 تا پایه بزنیم که بافتمون زاویه دار بشه. این آخرین پایه کوتاه من هست، میام داخل این 3 تا پایه میبافم. 1 2 و این هم 3. ببینید این بافت، این کار باعث میشه بافت ما از قسمت گوشه زاویه دار بشه. حالا از اینجا میخوایم پایه بگیریم و ببافیم. اینجا ما پایه بلند داریم. به ازای پایه بلند با توجه به نخمون میتونیم 2 یا 3 تا پایه کوتاه از این قسمت ببافیم. 1 2. من 2 تا میبافم. اینجا ببینید زنجیره ابتدایی بافت ما هست. میام از اینجا یه دونه میبافم. میرسیم به این پای بلند ها، 2 تا، 1 2. ببینید به این صورت. اینجا 2 تا، 1 و 2. خب اینجا ببینید از این قسمت این اولین پای کوتاه ما هست. میایم 3 تا پای کوتاه کنار هم میزنیم. 1 2 و 3. الان ببینید این 3 تا که کنار هم زدیم، میبینید بافت ما زاویه دار شده. این 3 تایی هم که کنار هم زدیم به همین صورت. حالا شروع میکنیم از این قسمت اینجاها دوباره بافت پایه کوتاه میبافیم. اولین پایه اینجا هست، به این صورت روش بافت پایه کوتاه میزنیم. 1 2 ببینید به این صورت، 3. خب شروع میکنیم. پس این قسمت ها رو هم بافت پایه کوتاه میزنیم تا برسیم به این قسمت. ببینید به قسمت گوشه که رسیدیم باید 3 تا پایه کوتاه کنار هم ببافیم. این نخ شروع بافتم هست، اونی که من زنجیره زدم یک کوچولو نخ اضافه داشتم، این رو هم میبافم. این اولین پایه کوتاه، 1 این 2 یه دونه هم دقیق همینجا. ببینید نخ رو بکشین این فضای بسته میشه. این 3. دوباره این نخ رو بکشین که فضای خالی اینجا توی بافت نداشته باشین. حالا شروع میکنیم این قسمت ها رو دقیق مثل اینجا میبافیم. این نخ شروع رو هم بیارین توی بافتتون، یعنی همزمان روی بافت نگه داریم و ببافینش. ببینید یک پایه از اینجا، یک اینجا میرسم به این زنجیره ها که داشتم. 2 تا پایه از اینجا، 1 و 2 میرسم به اینجا که زنجیره هام بوده، زنجیرهای ابتدایی که داشتم. یه دونه میرسم به این پایه بلندم، 2 تا، 1 و 2. ببینید یه دونه پایه از اینجا میبافم، یکی هم از یه خونه جلوترش. ببینید یکی از اینجا، یه خونه از بالاتر. حالا برای شروع کار ما یه دونه زنجیره زده بودیم دیگه، این زنجیرمون هست. میام به زنجیرم با پای بست اتصال میدم. این قسمت ها رو با دست بکشین، یک کمی بافتتون بزرگتر و
آزادتر بشه. خب این میشه کفی ما. ببینید چه کفی خوشگلی بافتیم به این صورت. دورج ذرتی داریم، مخالف هم هستن، 7 8 دورج پای کوتاه 1 2 1 2 از بالا و پایین، یه رچم پای کوتاه از کناره های کیف داریم. این کفی برای رافیا با نخ رافیا کافیه. ولی اگر شما با مثلا مکرمه بافتین یا اصلا کلا خواستین که کفیتون بزرگتر بشه، اگر خواستین کفی بزرگتر بشه، یک رج دیگه پای کوتاه دور تا دور بافتتون میزنین. این قسمت ها که مشخصه دیگه، اینجا رو یه دونه پایه میزنین، فقط به این قسمت کناره ها که میرسین 3 تا پایه کوتاه کنار هم دارین دیگه، 1 2 3. دوباره روی پایه وسط یا پایه دوم از این 3 تا 1 2 3، یعنی این 3 تا کنار هم میبافین، یا اینجا 3 تا کنار هم. ببینید شروع کار رو که میخواین انجام بدین از همینجا که پای اتصال دادین. البته اگر بخواین این رج رو یک رج دیگه تکرار کنین اتصال نباید بدین. ببینید میایین از روی اولین پایه کوتاهتون از اینجا 3 تا پایه کنار هم رو میبافین، 1 2 3. بعد از اینجا شروع میکنه هر کدوم رو یه دونه میبافین. رج که تکمیل شد، ببینید این اولین پایه ما هستش، 1 2 3 این اولین پایه ما هست. میرین روی این پایه بست میزنین که کفی تکمیل بشه. اگر بخواین یک رج دیگه پایه کوتاه ببافین که کفیتون پهن‌تر بشه. اگر که نخواین، به نظر من که خب دایره اندازه کافیه، ولی اگر دوست داشته باشین این کار رو انجام بدین، این رو میبافین بعد اتصال میدین. اگر هم نه که میاد روی اولین زنجیر اتصال میدین. اینجا ما کفی رو حتما باید بخار بدیم. دقت کنید چون بافت ما حالت برجسته داره، اتو رو مستقیم روی بافت نمیذاریم، کار رو میچرخونیم از سمت زیر کفیمون که اینجا هست، اتو رو نزدیک به بافت میاریم، دکمه بخار رو میزنیم، کامل همه جا رو بخار میدیم، بعد با دست این رو صاف میکنیم، بعد میذاریم 2-3 دقیقه بمونه که کاملا سفت و منسجم بشه. خب عزیزان، من کفی رو بخار زدم و الان این تکمیل شده. ببینید قسمت طول و عرض کفی من با توجه به دست بافت خودم، نخ و قلابی که استفاده کردم 34 سانت طولش شده و 8 سانت هم عرض کفی شده. خب ما میخوایم این مدل کیف رو برخلاف آموزش‌های دیگه که از 2 تا پنل جدا بافته میشه و به هم وصل میشه، میخوایم یک سره بافت بزنیم که بافت هم قشنگتر میشه هم راحت تر هست به این روش. اینجا آخرین پایه‌ای بوده که ما زدیم، یعنی من اومدم اینجا با پایه بست اتصال دادم. از همینجا کارم رو شروع میکنم. برای شروع بافت 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3. یه خونه میام جلوتر، از همینجا بافت رو شروع میکنم. این بافتای ذرتی رو دوباره نخ میکشم روی قلاب، 1 2، این رو نیمه یکی میکنم، دوباره 1 2 2 تا خونه رها میام روی خونه سوم، 1 و دوباره نخ میکشم، این رو یکی میکنم. حالا سرشته نخ روی قلابم رو 2 تا زنجیره میزنم، 1 و 2. اینجا یه نکته رو بهتون بگم، شما میتونید حتی 3 زنجیره رو هم نزنید. خب چون ما رج که تکمیل میشه، ببینید این نیمه هست دیگه، رج که تکمیل میشه یه نیمه هم از اینجا میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم، بعد به این یه دونه وصل میکنیم که این هم یه ذرتی کامل میشه، یه گل کامل میشه. خب اگر دوست نداشته باشین که وسط کارتون زنجیره نخوره، میتونید زنجیره هم نزنید. ببینید حالا این روش رو هم بهتون بگم، فقط یک زنجیره بزنید که یک کمی نخ بیاد بالاتر، یک زنجیره کافیه. بعد ذرتی رو از اینجا شروع کنید، 1 2، این یکی میشه، 2 تا خونه رها روی خونه سوم، 1 و 2. خب این رو هم یکی میکنم، در انتها سرشته نخ روی قلابم. ببینید
به این صورت بافتتون تمیزتر در میاد. و اگر دوست داشته باشین میتونین با 3 زنجیره کارو شروع کنین، یا اگر نه 1 زنجیره بزنین که یک کمی بلندتر باشه، بعد بافت رو تکمیل کنین. خب 2 تا زنجیره میزنیم، یک پایه ذرتی از داخل این خونه. اینجا دیگه سعی کنید دیگه کمی شلتر ببافین. 1 2 1 2 خونه رها روی خونه سوم. 1 2 تا ذرتی رو در میارم، نخوش رو یکی میکنم و در انتها سرشت نخ روی قلابم. ببینید این ذرتی اول ما هست شکل گرفته. دوباره 2 تا زنجیره، 1 2 1 ذرتی از داخل همین پایه، 1 2 با هم یکی میشن، 1 2 خونه رها میکنم روی خونه سوم، دوباره ذرتی 1 و 2. حالا سرشت نخ روی قلاب. ببینید به این صورت میشه. اگر دقت کرده باشین ببینید این گل ذرتی که ما الان بافتیم وسط ذرتی اینجا قرار گرفته. حالا ما دورش پای کوتاه که داشتیم، اگر امتدادش رو بگیریم میبینید میرسه به این خونه. میبینید حالا این خیلی مهم نیست که توی این رج این اتفاق بیفته. شاید بافت شما به این صورت در نیاد. اگر به این حالت در بیاد که خیلی عالی تره، اگر هم در نیامد هیچ نگرانی نداشته باشید. خب دوباره 2 تا زنجیره، 1 پای ذرتی از اینجا، 2 تا خونه رها روی خونه سوم، دوباره ذرتی. ببینید این رج به این صورت کامل میشه. اینجا رو ما میبافیم، قسمت‌های گوشه هم میرسیم به همین صورت، گوشه ها رو هم به همین صورت بافت میزنیم. این یک قسمت عرض کفی، دوباره اینجا این یک قسمت تا برسیم به سر رجمون. ببینید دوستان من قسمت رو بافتم. ببینید بافت به این حالت هست، مثل قسمت کفی که میبافتیم. نکته‌ای که اینجا داره و لازمه که بهتون بگم، قسمت‌های گوشه بافت ما هست. ببینید قسمت‌های گوشه ما تو حالت معمولی که میبافیم 2 تا خونه رها می‌کردیم، روی خونه سوم بافت می‌زدیم. ولی برای قسمت‌های گوشه، برای اینکه بافت ما خیلی جمع نشه، به جای 2 تا پایه 1 پایه رها می‌کنیم، 1 خونه رها می‌کنیم، روی خونه دوم بافت می‌زنیم، فقط هم از 4 طرف گوشه بافتمون، که بافتمون دیگه خیلی جمع نشه. خب من الان رسیدم به انتهای رجم. ببینید الان باید 1 پایه اینجا ببافم، 3 تا خونم رو یکی کردم، 2 تا زنجیرم رو بزنم ابتدا، 1 پایه از اینجا، 1 2 این رو یکی میکنم. از قسمت پایین ببینید 1 2 خونه رها میام روی خونه سوم، 1 پایه هم از اینجا میبافم، 1 و 2. حالا اینا رو یکی میکنم، 3 تا نخ رو یکی میکنم، 2 تا زنجیره میزنم، 1 2 میام بافتم رو به اولین پای ذرتی که نیمه داشتم از اینجا وصل میکنم. ببینید برای شروع کار گفتیم ما یا 3 تا زنجیره میزنیم یا یه دونه زنجیره بلندتر. خب ببینید این زنجیره ما هست، این بافت ذرتی اینجا. میام روی این پایه با پایه بست اتصال میدم. اینجا از این قسمت انتها آخر خونه اگر مثلا من 2 تا پایه نداشتین، یعنی مثلا یه دونه پایه داشتین، مشکلی نداره، یه خونه رها کنین بیاین روی این خونه بافت بزنید. خب این میشه رج اول بافت ما. ببینید این ذرتی اول ما هست. بهترش اینه که یه دونه زنجیره بزنین که دیگه خیلی فاصله بین 2 تا ذرتیامون نیفته. خب حالا ما میخوایم یک رج پایه کوتاه ببافیم. یک رج بافت پایه کوتاه داریم، یک رج بافت مدل. ببینید پایه کوتاه توضیحش رو بدم. ما روی ذرتیامون یه دونه پایه کوتاه میبافیم، فاصله ذرتیامون هم که 2 تا زنجیره است، 2 تا پایه کوتاه هم از قسمت زنجیره ها میزنیم. اینجا شروع بافت ما هست. ببینید شما میتونید اینجا اتصال رو که میخوایم بزنین، یعنی 2 تا زنجیره رو که زدیم به اینجا میخوایم اتصال بزنیم، به جای اتصال یه دونه پایه کوتاه ببافیم، یه دونه پایه کوتاه شل، یعنی اومدیم روی ذرتی رو پایه کوتاه بافتیم. بعد از قسمت زنجیره ها 2 تا زنجیره داریم، 2 تا پایه کوتاهمون رو از اینجا میبافیم. به این صورت اگر هم اتصال دادین، یعنی با پایه بست کار رو اتصال دادین، برای شروع کار یک زنجیره بزنید ابتدا به این صورت،
و شروع به بافت پایه کوتاه کنید. ببینید این زنجیره مربوط به این ذرتی هست، میایین از روی 2 تا زنجیره ها کار رو شروع میکنید. 1 پایه کوتاه، 2 پایه کوتاه، این بافت ذرتیمون هست، پایش اینجاست. پایه کوتاه میبافیم، 2 تا زنجیره پایه کوتاه، 1 2، این ذرتی همون هست با هم ادغام شده. یه دونه پایه کوتاه از اینجا میبافیم. این قسمت پایه کوتاه مهمه، اصلا کم و زیاد نباید بشه. ما گفتیم ذرتی داریم، روی ذرتی ها یه دونه میبافیم. زنجیره داریم، 2 تا زنجیره داشتیم دیگه، به جاش 2 تا پایه کوتاه از زیر زنجیره ها بافت میزنیم. خب من پایه کوتاه ها رو بافتم، رسیدم به سر رجم. اینجا پایه بست من بوده، میام روی این پایه بست 1 پایه کوتاه میبافم. خب ما کار رو میخوایم دوباره از همینجا شروع کنیم. ببینید الان پایه های ذرتی که میخوایم ببافیم وسط، یعنی همینجا، اینجا باید بافته بشه. ببینید این پایه ذرتی رج قبل از ادغام شده، باید اینجا بافته بشه. این دوتا ادغام شده، باید روی این پایه بافته بشه. خب برای شروع کار من یه دونه پایه کوتاه شل میزنم و بافتم رو از همینجا شروع میکنم. بافت به چه صورت بود؟ 2 تا نخ از داخل یک خونه در میاریم. اگر شما 3 تایی زدین که کلا دیگه باید 3 تایی بشه. این 1 بار، این 2 بار. این رو یکی میکنم، 2 تا خونه رها میکنم، یعنی همون، ببینید 2 تا خونه البته اینجا میشه، 1 2 تا خونه رها میکنم و میام روی خونه سوم که دقیق میفته روی این 2 تا پایه، یعنی اینجا دوباره 2 تا پایه در میارم. 1 و 2. این رو یکی میکنم. حالا سرشت نخم رو یکی میکنم، 2 تا زنجیره میزنم، 1 2، دوباره از اینجا یه ذرتی از اینجا در میارم، 1 نخ یعنی میکشم بالا روی قلابم، 1 2، اینا رو یکی میکنم. از قسمت پایین ببینید 2 تا خونه رها میکنم، یعنی همین 2 تا زنجیره‌ای که ما روش پایه کوتاه زدیم از رج قبلی. 1 2، میام روی پایه سوم، درشت نخ میکشم روی قلاب، 1 و 2، اینا رو یکی میکنم. در نهایت 3 تا نخ یکی میشه، 2 تا زنجیره، 1 2، دوباره 1 خونه از اینجا، 1 2، این رو یکی میکنم. از قسمت پایین 1 2 تا خونه رها روی خونه سوم که دقیق میبینید میفته روی این 2 تا پایه‌ای که یکی شده. از اینجا دوباره درشته نخ در میارم، یکی میکنم و در نهایت 3 تا نخ روی قلاب. ببینید بافت ما به این صورت میشه توی این رج. خب رج رو به این صورت کامل میکنیم تا برسیم به انتها که اتصال رو بزنیم و رج پایه کوتاه رو شروع کنیم. خب من رسیدم به انتهای رج. ببینید این پایه ها رو یکی کردم، 2 تا زنجیرم رو زدم. حالا میام 1 پایه از اینجا دوباره در میارم، 1 و 2، این 2 تا رو 2 تا رشته نخم رو یکی میکنم. حالا از اینجا نگاه کنید، 1 2 تا خونه رها میکنم، پایه ذرتی ما اینجا هست. خب ما برای اینکه این پایه ذرتیمون هم درست در بیاد، میایم از همینجا دقیق کنار همین ذرتی آخرمون رو در میاریم. ببینید اینجا کنار این پایه هست. این یه قسمت بافتمون یه کوچولو جمع میشه. حالا در انتهای بافت که میخوایم بخار بدیم دوباره درست میشه. 1 2، این پایه رو یکی میکنیم، 3 تا نخ رو یکی میکنیم، 2 تا زنجیره میزنیم. ببینید آخرین ذرتی نیمه هست، 2 تا زنجیره میزنیم و به ذرتی اولم که نیمه بوده به این صورت وصلش میکنیم با، گفتم یا پایه بست یا مستقیم پایه کوتاه. ببینید الان ذرتی ما هم 2 تا ذرتی ها دقیق کنار هم قرار گرفته. حالا این رج پایه کوتاه ما هست. 1 زنجیره شلتر میزنیم، از اینجا شروع میکنیم، 2 تا زنجیره داریم، 2 تا پایه کوتاه از اینجا میبافیم، 1 2، ذرتی هایی که یکی شده یه دونه، از قسمت زنجیره ها 2 تا، 1 و 2. خب
این رج پایه کوتاه رو به این صورت کامل میکنیم تا برسیم دوباره به سر رج. من رج پایه کوتاه ها رو تکمیل کردم، رسیدم به سر رجم. ببینید اینجا اولین پایه کوتاه من بوده که گفتم یک کمی شلتر ببافیم. میام روی همین یک پایه کوتاه میبافم. دقت کنید پایه کوتاه میزنم، پایه بست نمیزنم. خب حالا میخوایم دوباره مدل رو شروع کنیم. مدل ما میبینید دقیق افتاده وسط این دوتا. پس از همینجا کار رو شروع میکنیم. یک زنجیره شلتر میزنیم و از داخل همین پایه 2 تا نخ در میارم، 1 و 2. خب این رو یکی میکنم. از قسمت پایین 1 2 تا خونه رها میکنم، میام روی خونه سوم. خونه سومم دقیق میفته روی این 2 تا پایه‌ای که یکی شده، میبینید. خب 2 رشته نخم از اینجا در میارم، 1 و 2. حالا این 2 تا رو یکی میکنم. در نهایت 3 رشته نخ. ببینید این اولین پایه ذرتی ما هست، نیمه هست. ببینید رج که تکمیل بشه یک پایه ذرتی هم کنار این میبافیم که این نیمه با این نیمه آخری که بافته میشه با هم ترکیب میشن، یه دونه حساب میشن. خب مثل رج‌های قبلی که بافتیم دیگه، بقیه تکرار مدل هست. 2 تا زنجیره میزنیم، بعد از اینکه 3 تا پایه رو یکی کردیم باید 2 تا زنجیره بزنیم، 1 2. خب یک پایه از اینجا در میاریم، 1 2 یکی میکنیم، 2 تا خونه رها میکنیم، 1 2. 2 تا خونه همون 2 تا زنجیره‌ای هستش که ما بین این پایه ها میزنیم که این رج، یعنی رج قبلی پایه کوتاه زدیم، 1 2 تا خونه رها. روی خونه سوم 1 2 رشته نخ در میارم، یکی میکنم و در نهایت 3 رشته نخ روی قلابم رو. ببینید این الان کامل بافته شده، این نیمه بافته میشه. 2 تا زنجیره میزنیم، یکی از اینجا در میاریم، 2 تا خونه رها میکنیم، 2 تا رشته نخ از اینجا در میاریم، یکی میکنیم که این یه دونه هم تکمیل بشه. کل بافت بدن یک کیف ما همین هست. یعنی شما به صورت این مدل رو به صورت دوربافی دارین یاد میگیرین. این رشته که تکمیل شد میاین یه پایه ذرتی نیمه از اینجا میبافین، 2 تا زنجیره میزنین و به این پایه که این ذرتی هست یکی میکنین. برای رج پایه کوتاه یک زنجیره، وقتی پایه بست زدین یک زنجیره شلتر میزنین و از اینجا که 2 تا زنجیره هست شروع به بافت میکنین. 2 تا پایه کوتاه اینجا، یک پایه کوتاه روی ذرتی که یکی میشه، 2 تا پایه کوتاه روی زنجیره، روی پایه های ذرتی یه دونه. این رج تکمیل شد، دوباره این رج رو میبافین، رج مدل رو میبافین. مدل های ما نگاه کنید به حالت 7 8 دیده میشن، به صورت 7 و 8 دیده میشن و این پایه هایی که به صورت 7 دیده میشن از رج قبل به حالت 8 هستش. خب این میشه کل بافت بدنه یک کیف ما. این رو حالا تا اندازه‌ای که مورد نظرمون هست به این روش میبافیم. ببینید این بدنه یک کیف ما هست که به این حالت در میاد، به این صورت میشه. خب دوستان عزیزم، من کیف رو بافتم. ببینید اینجا قسمت کفی بافت ما هست. این قسمت هایی که ما مدل داریم از اینجا که رج اول هست رو میشماریم، 1 2 3 4 5 6 7 و من 8 رج بافتم. اگر بخوام به سانتم بهتون بگم، نگاه کنید اینجا که قسمت کفی هست، متر رو از اینجا قرار میدم، 25 سانت شده. حالا میخوایم قسمت بند کیفمون رو ببافیم. ما اینجا باید یک تقسیم بندی برای کارمون داشته باشیم. ببینید شما باید قسمت وسط کیف رو مشخص کنید. من میام اینجا اندازه میزنم قسمت دهان یک کیفم رو. ببینید از این قسمت گوشه متر رو به این حالت قرار میدم تا اینجا. 38 سانت بافت من شده. خب از این 38 سانت من 10 سانت کم میکنم برای قسمت وسطم. قسمت وسط کیف میشه 28. 28 رو میام تقسیم بر 2 بکنم، میشه 14. یعنی 14 سانت از اینجا جدا میکنم، 14 سانت هم از این قسمت. خب دوباره متر رو قرار میدم. ببینید 14 سانت تا اینجا میشه، یعنی دقیق این 2 تا پایه‌ای که با هم اتصال خوردن. خب میام اینجا یه دونه مارکر میذارم. از این قسمت هم 14 سانت رو جدا میکنم. ببینید از این قسمت گوشه الان 14 سانتی که من از اینجا جدا کردم میشه روی این پایه. حالا میام این قسمت وسط رو هم اندازه میزنم. ببینید دقیق 10 سانت شده. خب
از سمت زیر دقیق روبروی این پایه هایی که مارکر زدم رو مشخص میکنم. دوباره میشه این خونه. از این طرف هم به همین صورت. ببینید بافت رو روی هم قرار میدم. از اینجا نگاه میکنم خونه‌ای باشه که از اینجا اتصال خورده باشه، این پایه ها اتصال خورده باشن از اینجا، یعنی میشه اینجا. از این طرف هم کارم رو اندازه میزنم. خب این 10 سانت و نیمه. حالا این 5 میلیمتر زیاد تاثیر توی بافت نداره. خب حالا اینجا ما باید نخ رو قطع کنیم. از اینجا که مارکر گذاشتیم کارمون رو شروع کنیم. ببینید اینجا که ما اتصال دادیم نخ رو قیچی میکنیم. نخ رو از داخل بافت آزاد میکنیم. یه خونه میایم جلوتر، نخ رو میکشونیم به سمت داخل کیف. حالا از سمت داخل باید از لابلای یکی دو تا از این خونه ها این رو رد کنیم که کار شکافته نشه. بعد اضافهش رو قیچی میکنیم. یک تیکه رو من باز گذاشتم، حالا بعدا باز میبرم لابلای بافتم که کاملا کارم فیکس بشه. خب حالا برای بند ببینید ما از اینجا که مارکر گذاشتیم مارکر رو خارج میکنیم، قلاب رو به این صورت وارد بافت میکنیم، نخ رو جلوی قلاب گیر میدیم و از داخل این پایه این رو رد میکنیم. اینجا 2 الی 3 تا زنجیره میزنیم. اگر سفت میبافین 3 تا زنجیره میزنید. میایم از همینجا پایه این بافتمون رو تکرار میکنیم، یعنی 2 بار نخ میکشم از اینجا، 1 2 دوتا رو یکی میکنم، 1 2 تا خونه رها میکنم، میام روی خونه سوم که دقیق میشه اتصال این 2 تا پایه، 2 رشته نخ میکشم، 1 2 اینا رو یکی میکنم، در نهایت 3 تا نخ روی قلابم، 2 تا زنجیره، 1 2. خب مثل همین قسمت های بدنه که میبافتیم از اینجا 2 تا رشته نخ در میارم. اگر شما 3 تایی زدین باید 3 رشته نخ در بیارین. قسمت بند هم مثل بدن یکی هست. 2 تا رو یکی میکنم، 1 2 تا خونه رها، میام روی خونه سوم، 2 رشته نخ از داخل این پایه در میارم، اینا رو یکی میکنم، در نهایت 3 تا نخ روی قلاب. اولین نیمه بافته شده، این تکمیل شده. الان دوباره یه دونه کنار این میبافیم که این هم تکمیل بشه و این پایه گفتیم 3 تا رو یکی کردیم، 2 تا زنجیره میزنیم. میایم از اینجا 2 تا رشته نخ در میاریم، 1 2 اینا رو یکی میکنیم، 1 2 تا خونه رها روی خونه سوم، دوباره 2 رشته نخ در میاریم، اینا رو یکی میکنیم و به این صورت بافت ما تکمیل میشه. خب این قسمت ها رو ما میبافیم تا اینجا که مارکر قرار دادیم. من الان رسیدم به انتهای رجم. باید یه پایه اینجا ببافم که این تکمیل بشه، 2 تا خونه رها کنم، یه دونه هم نیمه از این پایه ببافم. خب پس میام یه دونه از اینجا میبافم پایم رو، 1 2 نخام رو یکی میکنم، 1 2 تا خونه رها، میام روی خونه سوم. البته مارکر رو باید اینجا قرار میدادم، اومدم یه خونه جلوتر قرار دادم، 1 2 اینا رو هم یکی میکنم، در نهایت 3 رشته نخ روی قلابم. این گل تکمیل شد. آخرین پایه مثل اولی نیمه بافته شده. اینجا که بافتیم یه دونه پایه بلند کنار همین آخری که تکی هست میبافیم. خب این قسمت از بافت ما به صورت رفت و برگشت بافته میشه. برای رج برگشت ما همین پایه کوتاه ها رو داریم، پس یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، از داخل کیف باید پایه کوتاه ها رو ببافیم. ببینید اولین پایه ما همین پایه هست، یعنی روی پایه بلندی که بافتیم بافت نمیزنیم، میایم ذرتی که آخر بافته بودیم این نیمه بافته شده روی این بافت میزنیم. این 1 یه دونه، این 2 تا ادغام شدن، 2 به زنجیره ها میرسیم، 2 تا زنجیره داشتیم، از قسمت زیر زنجیره ها 2 تا پایه کوتاه میبافیم، میرسیم به این 2 تا که یکی شده، پایش اینجاست. اینجا یه دونه پایه کوتاه، 2 تا زنجیره داریم، 2 تا پایه کوتاه،
و به این صورت رج پای کوتاه ها رو میبافیم تا اینجا. من رسیدم به انتهای رج. آخرین پایه‌ای که ما روش باید پای کوتاه بزنیم این پای ذرتی هستش که نیمه بافته شده. روی این رو هم یه دونه نیمه یعنی یه دونه پای کوتاه میبافیم. دیگه روی 3 زنجیره شروع کار پایه نمیزنیم. مثل این قسمت که آخرین پایه رو ما پای بلند زدیم برای رج برگشت که پای کوتاه بوده اون رو رها کردیم، از اینجا هم این زنجیره 3 تا زنجیره رو رها میکنیم و روش بافت نمیزنیم. خب حالا میریم سراغ رج بعد. مثل رج اول کار رو با 3 تا زنجیره شروع میکنیم، 1 2 3 و بافت رو میچرخونیم. یعنی از این طرف شروع به بافت میکنیم. کنار 3 زنجیره داخل این پایه بافتمون رو میبافیم. 2 رشته نخ در میارم، 1 2 اینا رو یکی میکنم، 1 2 تا خونه رها میام روی خونه سومم که میشه روی این 2 تا پایه‌ای که با هم ادغام شدن. 2 تا رشته نخ از اینجا در میارم، 1 2 اینا رو یکی میکنم، در نهایت 3 تا نخ، 2 تا زنجیره میزنم، 1 2 دوباره از اینجا 2 رشته نخ در میارم، 1 2 اینا رو یکی میکنم، 1 2 تا خونه رها میام روی خونه سوم، دوباره این بافت رو تکرار میکنم، 1 2 اینا رو یکی میکنم، در نهایت 3 تا نخ روی قلاب. ببینید دوباره این بافت ما داره شکل میگیره. از این قسمت هم بافت ما یه حالت کج و قریبی به خودش میگیره. 2 تا زنجیره، 1 2 1 خونه از اینجا یعنی 2 رشته نخ، اینا رو یکی میکنم، 1 2 تا خونه رها روی خونه سوم، دوباره این بافت رو تکرار میکنم، اینا رو یکی میکنم، در نهایت 3 رشته نخ روی قلابم. این یک رج رو به این صورت میبافیم. ببینید من به انتهای رج که رسیدم نخم تموم شده. اینجا میخوام نخ جدید رو بیارم توی بافت. از این قسمت که 3 تا پایه‌ای که روی قلاب هست با این نخ یکی میکردیم، حالا به جای اینکه با این نخ یکی بشه چون تموم شده، با نخ جدید بافت رو یکی میکنیم. ببینید نخ رو جلوی قلاب گیر میدیم و همزمان از داخل این 3 تا ردش میکنیم. هم این بافت بسته میشه، هم نخ جدید میاد توی بافت. خب 2 تا زنجیره رو میزنیم، نخ رو میکشیم که بافت سفت بشه. 2 تا نخ از اینجا در میاریم، 1 2 این 2 تا رو یکی میکنم، 1 2 میام روی خونه سوم، 1 و 2 اینا رو هم یکی میکنم. حالا هر 3 تا رو یکی میکنم. ببینید بعد از سمت پشت الان این 2 رشته نخی که دارم رو گره میزنم، بعد اضافهش رو قیچی میکنم. خب این بافت تکمیل شده، این نیمه شده. حالا میام کنارش یه دونه پایه بلند میبافم. ببینید از این قسمت هم بافت ما باید حالت کج به خودش بگیره. خب رج بعدی رج پایه کوتاه هست. 1 زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم، میام از روی این پایه، ببینید اینجا اولین پایه کوتاه هم رو اینجا میبافم، یعنی پایه بلندم رو رها کردم، روش بافت نزدم. میام 2 تا پایه‌ای که یکی شده پایش اینجاست، یه دونه پایه کوتاه از اینجا میبافم، میرسم به زنجیره ها که 2 تا زنجیره است، به جاش 2 تا پایه کوتاه میبافم. این پایه‌ای که ادغام شده یه دونه پایه کوتاه، میرسیم به زنجیره ها 2 تا پایه کوتاه. خب رج پایه کوتاه ها به این صورت بافته میشه. آخرین پایه کوتاه ما مربوط به این پایه تکی هست. اینجا روش یه دونه پایه کوتاه میبافیم. دیگه روی 3 زنجیره که زده بودیم برای شروع اون رو پایه کوتاه نمیبافیم. خب دوباره میرسیم به رج مدل. برای شروع کار 3 تا زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، کنار 3 زنجیره 1 پایه نیمه میبافیم، 1 2 1 2 تا خونه رها میکنیم، میایم روی خونه سوممون دوباره مدل رو تکرار میکنیم، 1 2 هر 3 تا یکی میشه، 2 تا زنجیره، 1 پایه از اینجا، 1 2 2 خونه رها، 1 2 میام روی پایه سوم
خب من این رج مدل رو هم بافتم، پای کوتاه هم رو بافتم و در همین 3 رج 1 2 3 کافیه. خب اینجا نخ رو قیچی میکنیم، از داخل بافت اینجا رو آزاد میکنیم. حالا طرف دیگر رو میخوام شروع کنیم. خب این مارکر رو هم من بردارم. ببینید برای طرف دیگه از این طرف باید شروع کنیم، یعنی از راست به چپ شروع میکنیم. از همینجا که مارکر گذاشتیم مارکر رو خارج میکنیم، قلاب رو وارد بافت میکنیم، نخ رو به این صورت میاریم داخل بافت. شروع کار با 3 زنجیره بود، 1 2 3. میایم یک پایه از داخل همین 3 زنجیره، یعنی کنار 3 زنجیره میبافیم، 1 2 نخ رو یکی میکنیم، 1. ببینید من الان باید میمدم روی این خونه بافت میزدم که اینجا بافتم درست در بیاد، یعنی مارکرم رو اشتباه قرار داده بودم، یه خونه اومده بودم جلوتر، مارکر باید در اصل اینجا قرار میگرفت. خب دوباره من کار رو تکرار میکنم، نخ رو میارم توی بافت، 3 تا زنجیره میزنم، یه پایه از اینجا، 1 2 اینا رو یکی میکنم، 1 2 تا خونه رها، میام روی خونه سوم که محل ادغام این 2 تا پایه هست، نخام رو در میارم، 1 2. حالا 3 تا رو یکی میکنم. اولی نیمه هست، یعنی یه دونه است، اینجا دیگه کار ما تکمیل میشه. خب یه دونه که بافتیم، 1 2 تا زنجیرمون رو میزنیم، دقیق از کنارش دوباره 1 2 تا نخم رو در میارم، 2 تا خونه رها میکنم، میام روی خونه سوم دوباره 2 تا نخ در میارم، اینا رو یکی میکنم، در نهایت 3 تا نخ روی قلاب. ببینید این هم تکمیل شد و دقیق روی این پایه قرار گرفت. ببینید این قسمت از بافت تکرار همینجا هست. میتونید یه ذره فیلم رو برگردونه به عقب‌تر و دقیق نگاه کنید. این قسمت رو هم ببافیم به اندازه 3 رج که مثل این قسمت از بافتمون در بیاد. آخرین رج پایه کوتاه هست. ببینید عزیزان من این طرف رو هم بافتم. ببینید اینجا میشه قسمت دسته های کیفمون. خب اینجا رو که بافتیم دیگه لازم نیست که نخ قطع بشه. حالا ما باید یک قسمت باریکتر از اینجا ببافیم که روی دوش قرار بگیره یا روی دست قرار بگیره. اینجا آخرین رجی بوده که من پایه کوتاه هم رو بافتم. خب 3 تا زنجیرم رو میزنم، 1 2 3. حالا کار رو میچرخونم، میام اینجا یه دونه بافتم رو میزنم، 1 2 اینا یکی میکنم، 1 2 تا خونه رها، میام روی خونه بعدی، 1 2 این رو یکی میکنم، 2 تا زنجیره، 1 2 اینا رو یکی میکنم، 1 2 تا خونه رها، میام روی خونه بعدی، 1 2 و از این قسمت هم بافتم رو یکی میکنم. ببینید ما الان از این قسمت بافت یک نیمه از اینجا داریم، یک نیمه از اینجا، یه دونه کامل از این قسمت. این برای بندمون کافیه. حالا تا این قسمت که بافتیم ببینید یه پایه بلند کنار این بزنین، حالا یک زنجیره بزنین، کار رو بچرخونین، شروع به بافت پایه کوتاه ها بکنید. یک پایه کوتاه از اینجا، یک پایه کوتاه روی این پایه هایی که یکی شدن، ادغام شدن با هم، 2 تا زنجیره داریم به جاش 2 تا پایه کوتاه، 1 2 یک پایه هم از این قسمتی که با هم یکی شده. خب رج بعد که میخوایم شروع کنیم 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3، کار رو میچرخونیم. اینجا رو دقت کنید ببینید 1 2 3 4 5 تا پایه کوتاه ما داریم. اولی دومی رو رها میکنیم، میایم روی پایه کوتاه سوم. اینجا دو رشته نخم رو در میارم، 1 2 این دوتا رو یکی میکنم، کامل میبافمش، یعنی دوتای اول یکی بعد دوتای آخر. یک بار دیگه اینجا من تکرار کنم براتون. ببینید مثل بافتای قبلی دو رشته نخمون رو از اینجا در میاریم، 1 2. الان ببینید نخ اصلی از زیر اینا رد میشه. حالا دو رشته نخ باقی مونده رو یکی میکنیم، 2 تا زنجیره، 1 2 یک پایه دقیق کنار همین میبافیم دوباره، یعنی دو رشته نخ در میاریم، اینا رو یکی میکنیم و دوتای باقی مونده روی قلابمون رو
حالا دقت کنید 1 2 تا خونه داریم، میایم روی این پایه یه دونه پایه بلند میبافیم. میخوایم رج پایه کوتاه ها رو تکرار کنیم. یک زنجیره میزنیم. ببینید الان از اینجا پایه های ما یکی اینجاست. معذرت میخوام، یکی روی این پایه‌ای که یکی شده، یکی اینجاست، 2 تا از اینجا، یک. حالا به جای 2 تا ما 3 تا میزنیم که میخوایم مدل رو تکرار کنیم. دوباره روی پایه سوم بافت بزنیم. ببینید ما الان 1 2 3 4 تا، یکی هم اینجا میبافیم، میشه 5 تا. 5 تا پایه کوتاهمون رو داریم. دوباره 3 تا زنجیره، کار رو میچرخونیم. ببینید مثل رج قبل 1 2 تا خونه رها، میام روی خونه سوم 2 تا نخ در میاریم، 1 2 اینا رو یکی میکنیم، 2 تا نخ روی قلاب رو هم یکی میکنیم، 2 تا زنجیره، 1 2 دقیق کنار همین پایه 2 رشته نخ در میاریم، 1 2 اینا رو یکی میکنیم و 2 تا نخ روی قلاب. میایم روی پایه دوم 1 2 تا پایه کوتاه داشتیم دیگه، روی پایه دوم دوباره پایه بلندمون رو میبافیم. به این صورت میشه بافت ما. برای پایه کوتاه یک زنجیره میزنیم، یکی از اینجا میبافیم، یعنی روی پایه ذرتیمون. 3 تا از داخل این میبافیم، 1 2 3 یکی هم از این قسمت. در مجموع الان 5 تا پایه‌مون رو دوباره داریم. 3 تا زنجیره، کار رو میچرخونیم. یک 2 تا خونه رها، میام روی خونه سوم 1 2 رشته نخ در میاریم، اینا رو یکی میکنیم، 2 تا زنجیره دقیق کنار همین پایه دوباره 2 رشته نخ در میاریم، اینا رو یکی میکنیم و 1 روی پایه کوتاه دوممون یه دونه پایه بلند میبافیم. ببینید این قسمت میشه بند کیفمون که همین طرح‌ها رو ما داریم که دقیق وسط رج‌های قبل، وسط گل‌های قبلیمون داره بافته میشه. خب حالا این قسمت رو ما تا اندازه‌ای که میخوایم حالا روی دوش قرار بگیره یا روی دست قرار بگیره به این صورت بافت میزنیم. خب عزیزان ببینید این قسمت بند رو من بافتم، مدل هم گفتم به این صورت میشه. این رو از این قسمتی که من دیگه پایه های یعنی گل های یک دونه ای داشتم، یک دسته داشتم، 1 2 3 4 5 6 7 8 در اندازه 9 رج بافتم. آخرین دسته گلم رو که بافتم 1 رج پایه کوتاه هم رو هم بافت زدم. خب به نظر خودم حالا با توجه به دست بافت خودم و نخی که باش بافت زدن در این اندازه کافیه. اینجا من نخم رو قیچی میکنم، یک کمی بلندتر قیچیش میکنم، از داخل بافت آزادش میکنم. حالا میام از این طرف، ببینید ما از این طرف هم باید بند ببافیم، بعد این دو قسمت یعنی این قسمت رو هم که بافتیم به اندازه این طرف به هم وصل میشن از اون قسمت پایه کوتاه ها. ببینید ما از این قسمت اومدیم یه دونه نیمه بافتیم، یه دونه کامل، در انتها هم یه دونه نیمه. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه ما برای این قسمت لازم داریم. حالا میایم از اینجا 7 تا پایه میشماریم، میایم به سمت راست، 1 2 3 4 5 6 7 تا از اینجا قلاب رو به این صورت وارد بافت میکنیم، نخ رو میاریم توی بافت، خب شروع کار با 3 تا زنجیره بوده، 1 2 3 یه دونه پایه نیمه کنارش، 2 رشته نخ از داخل این خونه من در میارم، 1 2 اینا رو یکی میکنم، 1 2 میام روی خونه سوم، مدلم رو تکرار میکنم.
اینجا من باید یه خونه عقب‌تر می اومدم، چون الان مدل رو که بخوام ببافم نکنه یک دو تا خونه رها کنم بیام روی پایه سوم، یک کمی از این فاصله داره. ما باید بافتمون طوری قرار بگیره که دقیق روی این باشه. حالا من به جای دو تا پایه یه خونه رها میکنم، میام روی پایه بعدی بافت میزنم که دقیق اینجا قرار بگیره. 1 2 هر سه تا رو یکی میکنم، 2 تا زنجیره، 1 2 میام از داخل این پایه دوباره 2 تا رشته نخ در میارم، 1 2 این رو یکی میکنم، خب 1 2 میام روی خونه سوم، 1 2 تا نخ از اینجا در میارم، اینا رو یکی میکنم، در نهایت 3 رشته نخ روی قلابم و یه دونه پایه کوتاه کنار این یا روی آخرین پایه‌ای که برامون باقی مونده میبافیم. ببینید دقیق تکرار اینجا هست، یه نیمه، یک کامل، یه نیمه، از اینجا هم به همین صورت، یک نیمه، یک کامل، یک نیمه. حالا بافت پایه کوتاه داریم، یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم. خب ببینید اولین پایه کوتاه ما اینجاست، دوم اینجاست، این 3، این 4 و این هم 5. ما باید 5 تا پایه کوتاه حتما داشته باشیم. 3 تا زنجیره، 1 2 3 کار رو میچرخونم. ببینید 1 2 2 تا پایه کوتاه اول رها میشه، 1 2 میام روی پایه سوم، مدل رو دوباره تکرار میکنم. چجوری بود مدل ما؟ یعنی کامل بافته میشد. این 2 تای اول، بعد 2 تا نخ روی قلاب رو یکی میکنیم، حتما 2 تا زنجیرمون رو میزنیم، 1 2 و یک دسته دوباره کنار همین در میاریم، 1 2 اینا رو یکی میکنیم و در نهایت 2 تای باقی مونده روی قلاب. 2 تا پایه الان داریم، 2 تا پایه کوتاه، میام روی پایه دوم یه دونه پایه بلند میبافیم، میرسیم به رج پایه کوتاه، یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم. اینجا باید 5 تا پایه کوتاه داشته باشیم. 5 تا پایه کوتاهمون به چه صورت؟ اولی رو نمیبافیم، میایم از روی دومی یه دونه پایه کوتاه از اینجا میزنیم، 3 تا داخل اینجا. ما رجای قبل اینجایی که مدل میبافتیم پایه کوتاهامون از این وسط که 2 تا زنجیره بود 2 تا هم پایه کوتاه بود، ولی اینجا 3 تاست برای قسمت دسته کیف. 1 2 3 یه دونه هم روی این پایه که یکی شده، 4 یکی هم که از ابتدا زدیم دیگه، 5. ما الان 5 تا پایه کوتاهمون رو داریم، 1 2 3 4 5. حالا برای رج بعد که دوباره تکرار مدل هست، من یک بار دیگه براتون میبافم، 1 2 3 تا زنجیره، کار رو میچرخونیم. ببینید اولین پایه رها، دومین پایه رها، میایم روی پایه سوم که دقیق میفته وسط این طرح گل، دوباره این مدل رو تکرار میکنیم. 2 تا رشته نخ میاریم روی قلاب. اگر شما 3 تایی زدین حتما 3 تایی باشه، اینو دارم چند بار تاکید میکنم، حتی این قسمت ها که بافت یک دست و یک شکل بشه. خب این رو یکی میکنیم، 2 تا نخ روی قلاب یکی میشه، 2 تا زنجیره میزنیم. ببینید 2 تا زنجیره ما ثابته، فقط پایه کوتاه که میخوایم بزنیم این قسمت تبدیل میشه به 3 تا پایه کوتاه. دوباره یک دسته از اینجا در میاریم، 1 2 این رو یکی میکنیم و یه دونه پایه بلند روی این پایه. ببینید 1 2 روی اینجا. خب این قسمت رو
ما دقیق به اندازه طرف دیگه که بافتیم باید ببافیم، بعد به هم وصل کنیم. من این قسمت مدل رو که یعنی یه دونه گل از اینجاها داشتیم رو برای این طرف 9 رج بافتم، اینجا هم 9 رجم رو میبافم، بعد به هم وصلشون میکنم. خب عزیزان ببینید من این 9 رج رو هم از اینجا بافتم، اینجا نخ رو قیچی میکنم، نخ رو یک مقدار از این طرف کوتاه‌تر قیچی میکنم. خب این رو از داخل بافتم آزادش میکنم. حالا یه سوزن پلاستیکی میگیرم، این قسمت بند که نخ بیشتری روش بود رو وارد سوزن میکنم به این صورت. ببینید بند رو با دست صاف کنید، دو طرف رو روی هم قرار میدیم. ببینید اولین پایه ما، پایه ها رو بشماریم 1 2 3 4 5، اولین پایه ما اینجا هست. خب ما سوزن رو زیر این دو تا نخ میبریم. نخ من چون کاغذیه نواریه یک کمی سخته. خب حالا این دو طرف رو به هم وصل میکنیم. ببینید بافت رو روی هم نگه داریم. خب حالا این دوتا این پایه سوم، این چهارم، این پایه آخرم هست. اینجا یک تیکه من اشتباه گفتم، یک بار دیگه تکرارش میکنم. خب اینجا میشه قسمت وصل بند ما از اینجا. خب حالا این نخ رو دوباره قیچی میکنم، این دو رشته نخم رو گره میزنم به این صورت. خب حالا این دو رشته میذارم میمونه، چون ما قرار از دور تا دور بافت پایه کوتاه ببافیم. یک قسمت رو میارم از این طرف همزمان با بافتم میبافم، یک طرف هم از اینجا. ببینید اینجا میشه، این میشه بند کیف ما. خب بعد حالا طرف دیگر رو هم دقیق به همین صورت ما میبافیم. از اینجا ما کار رو وصل میکنیم، یه دونه 3 تا زنجیره از اینجا میبافیم، یک پایه از اینجا، 2 تا خونه رها میکنیم، یک از اینجا، یک پایه از اینجا میبافیم، 2 تا خونه رها، یکی هم از اینجا. ببینید یعنی رج اول به این صورت یک نیمه، یک کامل، یک نیمه، بعد در انتها یک پایه بلند. دقیق تکرار این قسمتی که من بافتم رو شما هم برای این طرف میبافین هم برای این طرف. هر یعنی تعداد رج‌هایی که برای این قسمت‌های پایه‌های تکی دستای تکی بافتین از دو طرف، برای این قسمت و این قسمت هم باید به همین اندازه باشه. بعد دو طرف رو که بافتیم مثل این قسمت که اتصال دادیم با نخ با سوزن، دو قسمت رو ما به هم وصل می‌کنیم. بعد از اینکه قسمت‌های بند رو به این صورت وصل کردیم، باید یک رج پایه کوتاه از دور تا دور بافتمون بزنیم که کارمون تمیز در بیاد. ببینید از این قسمت گوشه از اینجا قلاب رو وارد بافت می‌کنیم، نخ رو به این صورت میاریم توی بافت و شروع به زدن پایه کوتاه میکنیم. این قسمت ها که پایه کوتاه هست دوباره روش پایه کوتاه رو تکرار میکنیم. این نخی که اضافه دارین رو هم همزمان روی پایه ها نگه دارین و ببافین به این صورت. خب من این قسمت ها رو میبافم تا اینجا رو براتون توضیح بدم. ببینید به این قسمت گوشه که رسیدین، اینجا که پایه کوتاه رو زدین، یک پایه از کنار این بافت بزنین. خب حالا از این قسمت ها ما پایه میگیریم و میبافیم.
ببینید فاصله پایه ها طوری باشه که خیلی نزدیک به هم نباشن، چون اگه نزدیک به هم باشن کارتون چیم میخوره، یا اگر فاصله پایه ها کم باشه کارتون جمع میشه و شما در حین بافت متوجه این موضوع میشین. پس طوری ببافین که نه پایه ها جمع بشه نه چیم بخوره. به این صورت. میبینید بافت ما از این قسمت هم یه هلالی به خودش میگیره. خب این قسمت ها رو ما بافت میزنیم تا من برسم به این قسمت بند که بافت ما یه کمی نازک‌تر میشه. الان رسیدیم به این قسمت ها. ببینید قلاب رو میبریم زیر این پایه و میبافیم. ما از دو طرف این قسمت حالا یا 3 تا زنجیره داشتیم یا پایه بلند. 2 تا پایه کوتاه از این قسمت ها میبافیم. 2 تا کافیه، نه بافت جمع میشه نه چیم میخوره. این جایی هم که پایه کوتاه داشتیم یک رش پایه کوتاه یه دونه میزنیم. ببینید بافت به این صورت میشه. خب ما این قسمت ها رو کامل میبافیم، اینجا رو کامل میبافیم، این قسمت رو هم میبافیم تا برسیم به اینجا. اینجا که رسیدیم نخ رو قطع میکنیم و طرف دیگر رو هم میبافیم. برای طرف دیگه ناخن شما کیف رو میچرخونیم و از اینجا شروع میکنیم. از اینجا نخ رو میارین توی بافت، این قسمت ها رو میبافین. این یک قسمت دور تا دور این قسمت تا برسیم به اینجا که شروع رجتون هست. بعد به اینجا که رسیدین میایین به این پایه اتصال میدیم با پایه بست و نختون رو قطع میکنه. این میشه اتمام بافت کیف ما. این کیف حتما بخار میخواد. من چون با رافیای نواری بافتم فقط بهش بخار میدم. شما اگر رافیای تابیده هم بافته باشین بهش بخار بدین بهتره، که چون حالا بافتمون از این قسمت ها برجسته است اتو رو مستقیم روی بافت قرار ندین، چون قسمت ها پفکیش کمی میخوابه. فقط بهش بخار بدین. برای بخار دادن از سمت داخل کیف به این صورت کیف رو باز کنین، از سمت داخل اتو رو اجازه بدین که کاملا داغ بشه، بعد بیارین توی بافت داخل کیف نزدیک به بافت دکمه بخار رو بزنین، همه جا کامل بخار بدین. بعد قسمت کف هم به همین صورت، قسمت کفی کیف رو هم اینجاها رو کامل بخار میدین. این یک طرف هم به همین صورت و قسمت های بند کیف اتو رو نزدیک به بافت نگه میدارین، دکمه بخار رو میزنین، یه کوچولو با دست میکشین خیلی یواش که یه کمی بافتتون بازتر بشه و کارتون قشنگتر بشه. بعد اجازه میدین که بخاری که روی بافت زدیم خشک بشه، دیگه بهش دست نزنین تا کیفتون خشک بشه و دیگه آماده استفاده بشه. خب این هم از آموزش این کیف برند و معروفمون. با آموزشی که من دادم مطمئنم که میتونید این کیف قشنگ رو ببافین، چون هم بافتش خیلی ساده تر هست هم نخ کمتری رو مصرف میکنین. خب بعد از اینکه دور تا دور رو بافت پایه کوتاه زدیم ببینید به این صورت میشه. به سر رش که رسیدین میاین دوباره کنار اولین پایه یک پایه دیگه میبافیم. اینجا نخمون رو قیچی میکنیم، از داخل بافت به این صورت آزادش میکنیم و میایم روی اولین پایه از سمت زیر قلاب رو زیر این 2 تا نخ میبریم. حالا این نخ رو جلوی قلابمون گیر میدیم و میکشیم به سمت داخل کیف. بعد از این قسمت ها میبریم لابلای بافت این تیکه نخ رو که بافتمون سفت بشه. این یه قسمت که تکمیل شد برای این طرف بند. ببینیم ما الان این طرف بند رو پایه کوتاه زدیم، برای اینجا میایم کار رو از این قسمت شروع میکنیم. آخرین پایه کوتاه قلاب رو وارد بافت میکنیم، یک پایه از اینجا میبافیم
و این قسمت ها رو 2 تا پایه میگیریم و بافت میزنیم. قسمت هایی که 3 زنجیره یا پایه بلند داره 2 تا، قسمت هایی که پایه کوتاه هست 1. ببینید این نخ شروع، نخ اضافه شروع رو بیارین توی بافت و همزمان ببافینش. این قسمت ها رو هم ما به این صورت بافت میزنیم. میبینید این میشه 2 طرف بند ما. اینجا که رسیدیم نخ رو قطع میکنیم و طرف دیگر رو هم میبافیم. برای طرف دیگه ناخن شما کیف رو میچرخونیم و از اینجا شروع میکنیم. از اینجا نخ رو میارین توی بافت، این قسمت ها رو میبافین. این یک قسمت دور تا دور این قسمت تا برسیم به اینجا که شروع رجتون هست. بعد به اینجا که رسیدین میایین به این پایه اتصال میدیم با پایه بست و نختون رو قطع میکنه. این میشه اتمام بافت کیف ما. این کیف حتما بخار میخواد. من چون با رافیای نواری بافتم فقط بهش بخار میدم. شما اگر رافیای تابیده هم بافته باشین بهش بخار بدین. بهتره که چون حالا بافتمون از این قسمت ها برجسته است، اتو رو مستقیم روی بافت قرار ندین، چون قسمت ها پفکیش کمی میخوابه. فقط بهش بخار بدین. برای بخار دادن از سمت داخل کیف به این صورت کیف رو باز کنین، از سمت داخل اتو رو اجازه بدین که کاملا داغ بشه. بعد بیارین توی بافت داخل کیف، نزدیک به بافت دکمه بخار رو بزنین، همه جا کامل بخار بدین. بعد قسمت کف هم به همین صورت، قسمت کفی کیف رو هم اینجاها رو کامل بخار میدین. این یک طرف هم به همین صورت و قسمت های بند کیف اتو رو نزدیک به بافت نگه میدارین، دکمه بخار رو میزنین، یه کوچولو با دست میکشین خیلی یواش که یه کمی بافتتون بازتر بشه و کارتون قشنگتر بشه. بعد اجازه میدین که بخاری که روی بافت زدیم خشک بشه، دیگه بهش دست نزنین تا کیفتون خشک بشه و دیگه آماده استفاده بشه. خب این هم از آموزش این کیف برند و معروفمون. با آموزشی که من دادم مطمئنم که میتونید این کیف قشنگ رو ببافین، چون هم بافتش خیلی ساده تر هست، هم نخ کمتری رو مصرف میکنین.